کربلایی صاحب کدام هتل هسته؟ ما در کجا هستیم؟ در کاشان هستی برادر رستوران حضرت. رستوران حضرت. رستوران حضرت ای. بسیار خوب هتل، نان صاف، مناسب قیمت. خب. بسیار مزدار نان داره. کسانی که کاشان باید برای نان کشت یا نان شاو خوب آپشن است. زبردست نان میده. دوستا اینی خوبصورتی از این هتل ما شما نشون میدم که ارغی که ایستون آمدین که برای نان خوردو اینی بسیار بهترین جای است. میسم بچه چی خواستی تو؟ جوجه کباب. جوجه کباب. جوجه کباب؟ کدام کباب؟ جوجه کباب ها؟ جوجه کباب. ها یعنی دوستا اینی جوجه کباب شی بسیار خوب هتل. یک داتون بخور. از بعد چی مخرم اول ما ویدیو جور کنم برای دوستا کسا دیگه. دوستا هر قید که ایستون آمدین اینجی دایی رستوران ضرور باین برای نان خوردو. بسیار خوب صاف سوترا هتل است، بسیار خوب نان میده و بسیار به صحیح قیمت. خب آقا این چی؟ بیار بالکو بپزه. اینا کباب است. کباب. کباب. خب. بیافمون نموقت چلو کباب ها؟ چلو کباب مشتی. درست. چلو کباب حضرت با بهترین قیمت، بهترین کیفیت. بسیار خوب بسیار خوب. دوستا اینی آتشخانه از این است، آشپزخانه دیگه ماشاءالله خوب کلان آشپزخانه. اور دمنیزی دیگه چی است آقا؟ برنج. خوی برنج دم میدین؟ اینجی برنج ایرانی. برنج ایرانی دم میدن درو. یعنی بسیار خوب. امروز در روز خلوتی این هم مجاز جوجه سیخ گرفته میشه. تازه سیخ گرفته میشه. بسیار با زعفران ایرانی. بسیار خوب بسیار خوب. دار شده. بسیار خوب. میدیم همون راست. دوستا ما برای خو یعنی کوبیده موگه دیگه کباب اور چاول دمنیشی چاقوندر مسته لیمبو مسته یعنی آرڈر کدوم یعنی دلستر بوتل ما دوستا یعنی خوراک از ما که کوبیده موگه چاول کباب کسا بسیار مزهدار خوراک است دیگه. ایوان مزه بسیار زبردست. هر قید که کاشان آمدین در زیارت آمدین به هتل چیزا ضرور باین برای نان خوردو. اور چینل از ما را کاظم ولاگز رو لایک کن، سابسکرایب کن. بسیار مهربانی. خوش باشین، جور باشین. هر جایی که هستین در کنج دنیا که هستین دعا از ما که شما است برای از من دعا کن. بسیار مهربانی. خداحافظ.